به دنیا آمده خب مادر پدر من دو سالم بود از هم جدا شده بودم چون پدرم همیشه ما رو من و برادرم رو پلوی خودشون نگه می‌داشت زمانی که از هم جدا شده بودم 8 سالم بود تابستون بود تو حیات خونه مادرم طرف های خیابون درختی بهش میگفتن ولی آباد اون طرف ها نرسیده به میدون فوزیه یک خیابون تقریبا یه جای تقریبا میشه بابا اشراف نشین بود اون زمان که البته مادرم خودش کارمند دولت بود توی خونه توی کوچه بنبستی که اونجا بود زندگی میکرد ما پلو مادرم اون لحظه بودیم توی حیات که جای واقعا زیبایی بود خونه آجری بود و سقف شیروانی تابستون بود من مریض بودم تب کرده بودم بعد نمیدونم چه چیزی باعث شد که من اولین نقاشی بود در 8 سالگی با مداد روی کاغذ از روی یه شکلی که روی یکی از متکاها بود از روی اون من کار کردم بعدها یادم که از روی جلد مجلات با مداد رنگی خودم فقط پورتراهای هنرپیشه ها اینا رو که اون وقتا چاپ میکردن بعدها با مداد رنگی کار کردن زندگی ما بیشتر پهلوی پدرمون در خیابان لشکر میگفتن الان نمیدونم چی میگن همینطور افتان و خیزان کار میکردم که تا اینکه یکی از هم محلی های ما اونجا بود و بر حسب تصادف من متوجه شدم که اونم داره نقاشی میکنه کار با مداد رنگی رو به هم دیگه نشون میدادیم و از هم دیگه ایده می گرفتیم و اینا البته اون بزرگتر از من بود و دبیرستان ریاضی خوندم دبیرستان شرف بودیم که توی منیریه که منتهی میشد به لشکر و اینا دیپلم گرفتیم دیپلم از اونجا گرفتم تو دبیرستانم یه معلم نقاشی داشتیم گویا رئیس دبیرستان ازش خواسته بود که از یکی از شاگرده بخواد که 3 تا پورتری چاپ شده رنگی از ابن سینا و سعدی و حافظ رو من کپی کنم بزرگشون کنم آقای آبدینی بود اسمش الان پسراشونم معروفن رضا آبدینی که کار خط میکنه و بله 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 ایشون پسر اون آقای آبدینی بودن که از خدا میخوام که در قید حیات باشه منم این کار انجام دادم و درست روزی که آوردم
به معلممون نشون بدم، آقای عابدین نشون بدم، یکی از بچه ها یک کلاس که بغل پلی من میشست به آقای عابدینی گفتش که اینا رو خودش کار نکرده، شرارت کرد. منم شدیداً ناراحت شدم و عکس العمل نشون دادم. البته آقای عابدینی از من دفاع کرد. دانشگاه آقای پاک باز که با من آشنا بود به من گفت برم اسم بنویسم. ما از چه طریقی با هم آشنا شدیم؟ من به عنوان گرافیست توی یه مؤسسه تبلیغاتی بود به نام گردونه که مال یه آقایی بود به نام گلارا که من با برادرش دوست بودم. پاک باز اونجا شف آتلیه بود، مسئول آتلیه بود، منم با اون همکاری میکردم. آقای پاک باز به من توصیه کرد که خودشم اون زمان تپ رو ول کرده بود و پنج سال پنج تپ بود ول کرده بود، اومده بود رفته بود هنرهای زیبا اسم نوشته بود که بعدا اونجا استاد اونجا شد. به من توصیه کرد که برم چیز اسم نمیستم، منم اسم نوشتم و هنرهای زیبا دانشکده هنرهای نه دانشکده هنرهای ترزیم. چه سالی قبول شدین؟ سال 42. اونجا معلماتون کیا بودن؟ معلمامون دوره ما دکتر کیا بود. دکتر کیا بود؟ قبلش ریاضی، آقای ریاضی رئیس دانشکده بود. معلمامون آقای حمیدی بود. بیژن صفاری بود. آقای امامی بود. آقای امامی انگلیسی درس می‌داد. با هم کلاسیاتون کیا بودن؟ هم کلاسیام قدریس هم کلاسی نبود با من، یه سال بالاتر بود از من، ولی شناخت ازش داشتی. عرب شاهی اونجا بود که بروجنی یه سال از من بالاتر بود. شما 4 سال هنرهای زیبا بودیم. 6 سال من اونجا بودم. چرا که مؤسسه تبلیغاتی گردونه کار میکردم، در این حال اونجا محصلی میکردم. وقت بعد همون زمان تالار قندریز هم شما یکی از کسایی بودین که در واقع بنیانگذارش بود. بنیانگذار نبودیم، بنیانگذار یه گروه بود که ممیزم توش بود، الان اسمشون خاطرم نیست. قندریزم توش بود، قندریز بود، پاکباز بود، پاکباز و جودت و اینا بود که این دوره بعدی بود که اونا کنار کشیده بودن. یه گروه 5-6 نفره بودن که کنار کشیدن از اسمش قبلا تالار ایران بود. اونا که کنار کشیدن، پاکباز که با من آشنا بود به من گفتی که از دانشکده کسانی که اهل شناختی دارن و اینا رو به اونا معرفی کنم که یه گروهی تشکیل بدیم. کسانی که من معرفی کردم یکی آقای انواری بود، آقای اصلانی بود، محمد رضا اصلانی مستندسازه، بله، آقای بهرام روحانی بود و درخشانی نامی بود که الان رفتن فرانسه هر دوشون. اونا از دانشکده هنرهای تزیینی اومدن تالار، یه گروهی شدیم که کم کم این گروه 11 نفر شد. آقای جودت هم از دانشگاه ملی، آقای موسوی خامنه‌ای، موسوی
نخست وزیر اون زمانهای بعد، ایشون هم اومد، یکی از اعضا بود که کارمون بود که نقاشی میکردیم، نمایشگاه میذاشتیم، با جماعت که میومدن تالار صحبت میکردیم، بحث میکردیم. تالار قندریز اهمیت زیادی داشت، به خصوص اهمیتش از همین زمانی شروع شد که پاکباز و جودت شروع کردن یارگیری کردن برای تالار. ما هر هفته چهارشنبه جلسه میگذاشتیم و هر هفته راجع به یه مقوله بحث میکردیم. خرج تالار قندریز رو پاکباز و جودت متقبل شده بودن، چیزایی که چاپ میکردن و همه رو خرجش اونا میدادن. تعطیلی تالار قندریز رو من توش نبودم، من از سال 52 دیگه فعالیتم با تالار قندریز قطع کردم، به دلیل اینکه میرفتم تلویزیون ملی اون زمان کار میکردم به عنوان دکوراتور. بعد 53 تلویزیون منو فرستاد خارج و با خرج خودم اونجا موندم و رفتم انگلیس اونجا موندم تا 4 سال. کدوم دانشگاه؟ دانشگاه ریدینگ. فوق لیسانس کردم. فوق لیسانس هم اونجا گرفتم. چه رشته‌ای؟ رشته نقاشی. من لیسانسمو در رشته گرافیک گرفتم، ولی آدم گرافیست کار آنچنانی از آب در نیومدم، همیشه دنبال نقاشی بودم. درست بعد به انقلاب جمعه سیاه رد شده بود که من برگشتم ایران، چون توی انگلیس من بورسیه دانشگاه فارابی بودم، مجبور بودم برگردم براشون کار کنم. برگشتم اونجا و یه گروه عظیمی از استادا اونجا بودن، حدود 45 نفر که خیلی هاشون از کار بیکار شدن یا خودشون گذاشتن رفتن از اونجا. منو 3.5 سال معلقم کردن. و دانشگاه فارابی؟ بله. چرا؟ گفتن غیر قانونی رسمی شدی. و جالب اینه که بعد از 3.5 سال با همون درجه استادیاری منو برگردوندن دانشگاه خودشون. من درست تا 2.5-3 سال پیش دانشگاه بودم و بازنشسته دانشگاه شدم. بله، من استاد دانشگاه، استادیار بودم همیشه. دفعه کار رنگی رو کنار گذاشتم و پرداختم به طراحی کردم، طراحی با راپید. این تقریبا حدود 12 سال طول کشید. البته خب افت و خیز کنم، گاهی نقاشی هم میکردم. بعدها معلوم شد که طراحی یه اون زمان طولانی چه اثر مهمی روی نقاشی بعدی گذاشته. قبلا روی کاغذهای کوچکتر کار میکردم، بعدها یه وسیله پیدا کردم که نمد بود، نمد رو به اندازه کافی باریکش میکردم، میبستمش به یه قطع چوبی، میزدم تو مرکب باش کار میکردم. 4 نمونه از اینا، یکی اینه، یکی اینه، دو تاشم اونجا که همراه با ماژیک
کار کردم. الان دقت کرده باشین میبینین که زیر بنای خیلی از این کارا خطه. یکی از عشقای من واقعا کتاب فلسفه رو همین 3-4 سال اخیره که شروع کردم و افتان و خیزان توش پیش میرم. رمان خیلی میخونم، کارهای تئوریک که الان مثلا یادداشتای آلبر کامو رو دارم میخونم که خب ترجمه نه خیلی موفقی داره. اون زمان شعر زیاد میخوندم. شعرهای که میخونه؟ شعرهای فروغ رو میخوندم، اخوان ثالث رو خیلی میخوندم و عاشقش بودم. خب شاملو هم میخوندم، یدالله رویایی، خیلی های دیگه بودن که من با کارشون آشنا بودم. خب اگر نقاش نمیشدین دلتون خواست چگاره بشه؟ نویسنده. نویسنده مخواست نمیشه. کار روی زمینه مشکی از حدود سال 92 بود که من تو روی قطعای حدود 35x45 کاغذای مشکی بود با گواش رقیق شده و قلم آهنی حدود 30 تا کار کردم توی گالری تران آزاد به دمشق گذاشتم. بعد تصمیم گرفتم توی قطع بزرگ این کار رو بکنم. متاسفانه روی قطع بزرگ مشکلات اساسی شروع می شد که با چه وسیله‌ای خط بکشم که همون خصوصیت رو داشته باشه. تصمیم گرفتم که با قلمموهایی که یه مقدار رنگ توشون مونده و خوش شده ولی هنوز قابلیت انعطافی خودشون دارن، خیلی امید نداشتم به اینکه موفق بشم، ولی کارهایی که تو با این خصوصیت روی بومای قطع بزرگتر کار کردم خیلی انتظار نداشتم که موفق ازم در بیاد، ولی تا حالا هر کدوم از اینا که به نمایش گذاشته شده فروش رفته. اینا کاملا خصلت های سورئالیستی کاره، یعنی هر چی هست اون آدم خوابیده، این آدم بارهی که پشتش کم و بیش به ماست، اون چیزی که تقریبا شبیه تلویزیون از آب در اومده، اون کلبگونهی که اونجاست، همه اینا خصلت های سورئالیستیه که کار داره. پایین اسمش هست پران شوم. شما شنیدی اون شعر مولوی رو؟ ز حیوان سر زدم آدم شدم، ز آدم سر زدم فلان فلان فلان.
چهار مرحله ای که مولوی اعتقاد داشت که پریده رفته از حیوانیت به انسانیت، از انسانیت به فلان. این شعر شعر خیلی عالیه که من تأثیر گرفتم. این تصویر اول شعر بوده بعد این تصویر درست شده، یا اول تصویر درست شده بعد شعر رو تداعی کرده؟ نه، اسمایی که من روی کارم میذارم در حین کار یا آخر کار اولین چیزی که به ذهنم میاد به صورت ناخودآگاه اونو میذارم روی کار. آره. یا اسم نمیذارم یا اگر اسم میذارم یه همچی کار معمولا یا در حین کار یا آخر کار اولین کلمه‌ای که به ذهنم میاد اونو میذارم زیر کار. بدون پیش‌ذهن با خط شروع میکنم کار کردن، بعد هر طرفی بره میرم اون طرف بدون پیسه. تأکید میکنم بدون پیسه. و از کجا میفهمی که این کار تموم شد؟ کار به من میگه. اون یک کار خصلت بیشتر طراحی داره، کاری که من خیلی دوستش دارم. یه آدمه و یک گرگواره، سگواره و یک لکه سیاه که یکی میگفت فرشید گرفتگیه، ولی برای من این نیست، این فقط این لکه سیاهه برای من. تابلوی بعدی هم باز مثل اون زمینش رو با رنگ اکریلیک رقیق شده با ابر کشیدم روی بوم، خشک شده، بعد روش کار کردم. یه نمادی توش هست که این نماد برای من همیشه عزیزه، نمادیه که مال منه و برمیگرده به سالهای جوانی، کارهایی که اون وقت میکردم. خیلی ریتمیکه، پله به پله تا بالا. رمز کار گربه‌ایه که تو کار هست. خودم چند بار تو کار تکرار شدم. یکی اون دست چپیه، یکی دست راستیه، یکی هم اونیه که به صورت خط تو کار دیده میشه و دو تا پاشو ما میبینیم. کسی نیستم، گاهی نمادی از منم. یه بچه ای هست که یه دختری رو در بغل گرفته، یه پرنده ای که داره سقوط میکنه به نوعی، یا در آغوش همان شاید، نمیدونم، یا داره ازش حمایت میکنه شاید. خوبه که پریشونه، بذار باشن پریشونن برای اینکه زندگیشون پریشونه. تو این کار سه تا شخصیت هست، دو تاش خودمم، یکیش برادرم. برادرم همیشه خودش رو پشت دستش پنهان میکنه، چه با من باشه چه بره بیرون تو خیابون
زنا که رد میشن دستش میگیره جلو صورتش. خصلت های روانی که داره، دست وسطی منم، دست چپی هم منم. با هم چه صورتتون توی شما چه سیاه کرده؟ به خاطر اینکه مورد سوال قرار میگیرم از طرف خودم، مبهمم، گنگم، مرموزم، نمیدونم چیم، نمیدونم من چی هستم، مورد سوالم. نقاشی زندگی منو پر میکنه، معنی میده به زندگی. دوست دارم که رابطه ایجاد کنم با بیننده. خیلی اگر نکنم مردم دیگه. اگر با مخاطب رابطه ایجاد نکنم دیگه نقاشی برای چی؟ شما اگر چند تا شاگرد دانش جوان دورتون باشن، چون بخواهیم توصیه کنیم نصیحتش بکنیم چی بشون؟ 30 سال معلمی کردم، یا بهتر بگم 27 سال. کلنجارهای زیادی باهاشون رفتم، جونم هم گذاشتم تو دستم، بهشون دادم. دیگه حرفامو که نمیشه در دو کلمه خلاصه کرد. گاهی شعر براشون میخوندم، گاهی کتاب براشون میآوردم نگاه کنن، گاهی اونا کتاب میآوردن.